تقرب رو باید چشید، باید مزه کرد. تقرب رو باید چشید، باید مزه کرد. فرصت ماه مبارک رمضان فرصتی است برای تقرب. زندگی متقربانه یک زندگی دیگری است. انسان بعد از اینکه مقرب شد یه جور دیگه زندگی میکنه. مثل اینکه یک انسانی همینجوری اراده کنه بره بالا، جاذبه زمین مدام داره میکشه، اونم مدام داره روش غلبه پیدا میکنه، میره بالا. تقرب یک فضای مخصوصیه، یک جاییه، یک حسی ایجاد میکنه. بالاخره فرق میکنه انسانی که مقربه با کسی که مقرب نیست. خداست، شوخی که نیست. توبت قبول بشود مقرب میشوی. نیت برای اعمالت داشته باشی که به خاطر خدا انجام بدهی مقرب میشوی. مراقبت کنی مبادا دل او را برنجانی مقرب میشوی. از این که دل او را رنجانده ای، در لحظه ای از غفلت از او جدا شده ای، ناراحت بشوی مقرب میشوی و تو خودت میفهمی مقرب شده ای. و من نمیخوام شعار بدم، میخوام میگم بچه ها تو جبهه اینو درک میکردن. من میدیدم که بچه ها اینو میفهمیدن. بازیشون این بود، سرگرمیشون این بود، مشغولیتشون این بود. مشغول مقرب شدن به خدا بودن، مراقب بودن فاصله نگیرن، ذکر میگفتن برای رسیدن به آن مستی که گاهی تجربه کرده بودن در اوج تقرب. باید تجربهش کنیم، باید مقرب شدن را تجربه کنیم، باید آثارش را در روح و جسم و تمام حرکات خود ببینیم، باید بفهمیم نماز ما متفاوت شده است. انقدر در خانه خدا زجه خواهیم زد، زمین و آسمان رو به هم خواهیم دوخت تا تجربه کنیم. ما باید مقرب بشویم، ما راه دیگری نداریم. باید تجربه کنیم، باید مقرب شدن را تجربه کنیم، باید آثارش را در روح و جسم و تمام حرکات خود ببینیم. بعدن من مقرب بشوم، الان که بهترم مقرب نمیشوم، بعدن که بدتر میشوم و همینجور فاصله میگیرم بعدن مقرب بشوم. این چیزی نیست که من بگذارم برای بعدن. یک عرصه تجارتی رو خدا برای ما مهیا کرده، میگه همه کاراتو به خاطر من بکن، من میخرم ازت، من تو رو به خودم مقرب میکنم. خب آدم باید حیوان باشه به خدا بگه نه. خدا من الان حالش ندارم، میخوام میگم بخوابم، به خاطر من بخواب. گوش نمیدیم، 11 ماه گوش نمیدیم. بعد خداوند متعال میفرماید خب من دیگه اجباری یه تجربه‌ای بهت بچشونم دیگه. ما چیکار میکنه؟ ماه رمضان خوابت میگیره گشنه‌ای، میفرماید این خوابش الان داره او رو به من نزدیک میکنه. میخوابی بلند میشی حال خوش معنوی داری، وقتایی دیگه بخوابی بلند شی حالت گرفته است، میفهمی دور شدی. نفس میکشی تسبیحه، دهانت بوی بد گرفته به خاطر روزه، به خاطر خدا، به خاطر من دهنت بوی بد گرفت. بابا خدای این جزء افعال ارادی من نیست، همینجوری این خودش بوی بد گرفت، باشه به خاطر من بوی بد گرفته دیگه، تو به خاطر من روزه گرفتی. بهترین عطره و تو میفهمی بوی بد دهنت تو رو مقرب کرده، نورانی کرده تو رو. خب چی کارت کنه دیگه؟ چی جوری تو رو به زور به خودش بچسبونه، بغلت بگیره؟ رمضان فرصتی است برای تقرب. چه فرصتی!